مونا اگه ازدواجو میشه پنهون کرد، پس بچه رو هم میشه یه جوری پنهان کرد. پنهان نکن. خانوما تو اینجور مواقع فقط شرمنده میکنن، تنبیه نمیکنن. آها، پس تو فکر میکنی این شرمندگی کمتر از تنبیه؟ شاهمیر خونمون داره آباد میشه، با خوشحالی بچه مشغول میشیم. تو یه بار حس بابا شدن رو تجربه کنه و ببین. تو دنبال فرصت بودی که این راز رو افشا کنی. فرصت بهتر از این دیگه گیرت نمیاد. آزرا 6-7 ساله که بچه دار نمیشه، همینو بشنوه ساکت میشه. تو بهش بگو که به خاطر بچه با هم ازدواج کردی. تو خیلی خوب میدونی که این بزرگترین نقطه ضعف آزراست و تو میخوای من اون آدمی باشم که از نقطه ضعفش سوء استفاده میکنه. و من میدونم مونا اون نمیتونه تحمل کنه، حتما میمیره. اگه میتونست بچه دار بشه من تحمل میکردم. منم تو رو از همون روزی که اون میخواسته خواستم. تو با اون خوشحال زندگی میکردی و من تماشا میکردم. با کسی ازدواج نکردم، فقط خوشحالی شما رو میدیدم و غممو پنهان کردم. اگه اون یه خورده هم از این حرف ناراحت بشه، با این فکر خودتو آروم کن که منم ناراحت بودم.